با درود خدمت دوستان و شنوندگان عزیز رادیو شهیاد. من روزا هستم و با اولین قسمت از خواجه تاجدار در خدمتتونم. امیدوارم از این کتاب هم لذت ببرید. خب در شب 12 ربیع الثانی سال 1155 هجری در ترکمنصحرا تمام مردان و زنان طایفه اشاقباش از ایل قاجار چشم به آسمون دوخته بودند و در حالی که رنگ از صورتاشون پریده بود ستاره دنباله‌دار رو دنبال می‌کردند. کودکان به تقلید بزرگان ستاره دنباله‌دار رو نگاه می‌کردند و چون متوجه شدند که بزرگان وحشت دارن اونا هم می‌ترسیدند بدون اینکه بدونن برای چی می‌ترسند. یکی از مردها که مشغول تماشای ستاره دنباله‌دار بود سرشو به طرف عقب برگردوند و به زبان ترکی داد زد: الله وردی بیا و ستاره دنباله‌دار رو ببین. چند دقیقه دیگه پیرمرد که دارای ریش سفید بلند بود در حالی که چوبی در دست داشت و هنگام راه رفتن به اون تکیه می‌کرد از یکی از یورت‌ها خارج و به مردان و زنانی که مشغول تماشای ستاره دنباله‌دار بودن ملحق شد. مردان و زنان به احترام سالخوردگی اللهوردی کنار رفتند و اون رو در صف جلو جا دادن و مردی که از اللهوردی دعوت کرده بود که از یورت خارج بشه و ستاره دنباله‌دار رو تماشا کنه پرسید: اللهوردی، آیا این همون ستاره ای نیست که تو در جوانی دیدی و برای ما حکایتشو کردی؟ اللهوردی که با وجود سالخوردگی چشمهای بینایی داشت ستاره دنباله‌دار رو نگاه کرد و ناسزایی قبیح که ذکرش دور از ادبه حواله اون ستاره کرد و گفت: همون ستاره است که من در 20 سالگی دیدم. یکی از مردها پرسید: اللهوردی تو چقدر از خدا عمر گرفتی؟ مرد سالخورده جواب داد: من درست 8 دوره 12 ساله از خدا عمر گرفتم و اکنون 96 سال از عمرم میگذره. افراد طایفه اشاقباش که یکی از دو شاخه بزرگ ایل قاجار بودند حساب عمر رو با دوره های 12 ساله نگه می داشتند، چون به 12 جانور عقیده داشتند که هر سال منسوب به یکی از اونها بود و همینطور حساب سنوات 12 گانه رو به دقت نگه می داشتند. در همون موقع در سایر عشایر ایران کمتر اتفاق می افتاد کسی حساب عمر خودش رو به دقت بدونه و گاهی در حساب عمر 20 سالی اشتباه می کردن. اما در طایفه اشاقباش به علت فوت زن و مرد حساب عمر خودشون رو به خوبی داشتن. وقتی اللهوردی گفت که 96 سال از عمرش میگذره چون در سن 20 سالگی برای اولین بار اون ستاره دنباله‌دار رو دیده بود، همه فهمیدند که پیرمرد در 76 سال قبل اون ستاره رو دیده. مرد سالخورده که با دیدن ستاره دنباله‌دار خاطرات دوره 20 سالگیش رو به یاد آورد گفت: این ستاره که شما اکنون میبینید همونه که من در 20 سالگی دیده بودم. اگر هم 1000 سال عمر کنم نشانی های اون رو فراموش نمی کنم. در اون موقع هم این ستاره همینطور که میبینید 2 چشم داشت و دارای دم 2 شاخه بود و با چشم های ناپاک خودش به ما نگاه میکرد. یکی از زنها گفت: اللهوردی، به این ستاره ناسزا نگو چون اوقاتش تلخ میشه و به ما غضب میکنه. اللهوردی یه مرتبه دیگه فوش قبیح تر از قبلی حواله ستاره آسمانی کرد و گفت: این ستاره از آدمیت بی بهره است، هر قدرم به اون احترام بگذارید باز یه بلای دیگه برا ما میفرسته. به همین جهت من بهش فحش میدم که شاید بترسه یا خجالت بکشه و بره. اون وقت مردان و زنان طایفه اشاقباش خطاب به ستاره آسمانی زبان دشنام رو باز کردند تا اون رو بترسونند یا شرمندش کنند و ستاره دنباله‌دار ناپدید بشه. در حالی که مرد و زن مشغول فحش دادن بودند هیاهویی از یک طرف یورت‌ها بلند شد و بعضی داد زدن: محمد حسن خان اومد.
محمد حسن خان رئیس طایفه اشاق‌باش بود. به طور موقت به استراباد رفته بود و افراد طایفهش میدونستند که اون دوباره برمیگرده و وقتی شنیدن که رئیس طایفه مراجعت کرده خوشحال شدن، چون بازگشت محمد حسن خان در اون موقع که ستاره دنباله‌دار طلوع کرده بود مایه دلداری بود. محمد حسن خان که ستاره دنباله‌دار رو قبل از رسیدن به یورت‌ها در آسمون دیده بود، بعد از این که از پایین اومد، قبل از این که به یورت خودش بره و زنش رو که میدونست بارداره و نزدیک وضع حملشه ببینه، به مردان و زنانی که مقابل یورت‌ها بودن ملحق شد. محمد حسن خان در اون موقع جوانی 25 ساله با قد متوسط و خوش قیافه و مثل تمام مردان طایفه اشاق‌باش ریش رو میتراشید و سیبیل رو به حال خودش میگذاشت تا بلند شه. وقتی محمد حسن خان به افراد طایفش ملحق شد، نتونست راجع به مسافرت خودش به استراباد صحبت کنه، چون مسئله طلوع ستاره دنباله‌دار موضوع مسافرت اون به استراباد رو تحت شعاع قرار داده بود. اون میدونست که همه از طلوع ستاره ترسیدن و خود محمد حسن خان هم از طلوع اون ستاره میترسید، چون مثل دیگران عقیده داشت که ستاره دنباله‌دار برای نوع بشر بلا میفرسته. در زندگی طایفه اشاق‌باش که صحرانشین بودند و اسب و گوسفند پرورش میدادند ولی زراعتی نداشتند، بلا عبارت بود از طغیان رودخانه ها و غرق شدن یورت‌ها و اسبان و گوسفندان، یا خشکسالی و از بین رفتن مراتعی که اسب و گوسفند در آن میچریدند، یا ناخوشی مصری مثل وبا و طاعون. از این سه گذشته اونها از بلای دیگری نمی ترسیدند و فی‌المثل از زلزله ترسی نداشتند، چون در یورت‌هایی که عبارت بود از خونه‌های چوبی که روی اون نمد میانداختند زندگی می‌کردند و زلزله خونه‌های اونها رو خراب نمی‌کرد. محل سکونت اونها عبارت بود از صحرای ترکمن نزدیک رودخانه اترک و با اینکه برای زندگی محتاج آب اون رودخونه بودند از طغیانش می‌ترسیدند. اللهوردی حکایت می‌کرد که اولین بار که اون ستاره دنباله‌دار طلوع کرد، آب رودخانه اترک و شاخه اون طوری طغیان کرد که صحرای ترکمن مبدل به دریای استراباد شد و تمام یورت‌ها از بین رفتند و هر چه که مردم اسب و گوسفند داشتند از دست دادند و عده‌ای از افراد طایفه هم غرق شدند و فقط اونهایی از خطر جستند که توانستند خودشون رو به ارتفاعات برسونند. خب اگر اللهوردی قدری در نجوم دست داشت میفهمید که اون ستاره دنباله‌دار که به ظاهر دارای 2 چشم و دم 2 شاخه است، اولین بار در دوران جوانی اون طلوع نکرد، بلکه از آغاز خلقت هر 76 سال یک بار طلوع می‌کرد. اون ستاره و سایر ستارگان دنباله‌دار در کتاب‌های نجوم منجمین شرق از جمله ایران اسم ندارند، ولی منجمین اروپایی اون رو به اسم دنباله‌دار حالی میخونن. ستاره دنباله‌دار حالی در سال 1742 میلادی بار دیگه طلوع کرد و محمد حسن خان و افراد طایفش اون ستاره رو در اون سال اولین بار در شب 12 ربیع الثانی سال 1155 هجری قمری دیدند. در اون شب تا موقعی که ستاره دنباله‌دار حالی در آسمان بود، هیچ یک از مردان و زنان طایفه اشاق‌باش نخوابید و وقتی اون ستاره غروب کرد، محمد حسن خان و افراد طایفهش به سوی یورت‌هاشون رفتند که بخوابند، ولی اللهوردی میگفت تصور نکنید که این ستاره دیگه بیرون نمیاد، بلکه فردا شب و شب‌های دیگر هم اون رو میبینید و مرتبه اولی که این ستاره اومد مدت 7 شب اون رو میدیدن. مردها وقتی که به سوی یورت‌های خودشون رفتن از خشکسالی برای اون سال ترس نداشتن، چون قبل از اون تاریخ باران‌های زیادی باریده بود. اما از طغیان آب و بیماری‌های واگیردار می‌ترسیدند و می‌گفتند که باید ایلخی‌های اسب و گله گوسفند رو از مراتع نزدیک رودخانه‌ها به مراتعی منتقل کرد که دور از رود باشه. جیران همسر محمد حسن خان شنید که ستاره دنباله‌دار طلوع کرده، ولی برخلاف زن‌های دیگه از یورت خارج نشد تا اون ستاره رو در آسمان ببینه. زن‌های طایفه اشاق‌باش عقیده داشتند که هرگاه زن زاو چشمش به ستاره دنباله‌دار بیفته، فرزندش دارای دم میشه.
محمد حسن خان وقتی وارد یورت شد، جیران همسرش رو وحشت زده دید و علتش رو پرسید و جیران گفت طلوع ستاره دنباله‌دار در این موقع که وضع حمل من نزدیکه منو نگران کرده. محمد حسن خان پرسید مگه تو به تماشای ستاره دنباله‌دار رفتی؟ جیران گفت نه و من میدونم که زن باردار نباید چشش به ستاره دنباله‌دار بیفته، اما طلوع این ستاره در یک چنین وقتی منو بسیار وحشت زده کرده. محمد حسن خان چون از مسافرت برگشته بود و خسته بود، در اون شب غذا خورد و خوابید، ولی بعد از ساعتی بر اثر ناله جیران از خواب بیدار شد و متوجه شد که همسرش دچار درد زایمان شده. محمد حسن خان خدمه رو که در یورت‌های کناری خوابیده بودند بیدار کرد و دستور داد که برند و قابله بیارن و یکی از یورت‌ها رو برای وضع حمل جیران خلوت آماده کنه. هنوز بامداد طلوع نکرده بود که جیران وضع هم کرد و خدمه شادی کنان به طرف یورتی که محمد حسن خان در اون بود دوید و به اون مژده داد که نوزاد پسره و محمد حسن خان مبلغی به رسم مژدگانی به اونها داد. بعد از اینکه قابله نوزاد رو شست و قنداق کرد، گفت پدر بچه رو برای دیدن فرزندش بیارید. محمد حسن خان به یورت جیران رفت و اونگاه روی سرش خم شد و دید که طفلی زیبا لب‌های گلگون داره و چشم‌های آبی رنگ اون رو نگاه میکنه. محمد حسن خان پسرش رو بلند کرد، بوسید و شوخی کنان گفت چشم‌های تو نه به من رفته نه به مادرت، چون چشم هر دوی ما سیاهه و تو چشم‌های آبی داری. قابله که برای دریافت انعام در یورت حضور داشت گفت بعضی اوقات طفل در شکم مادر شبیه به کسایی میشه که مادر اونها رو میبینه و لابد جیران در موقع بارداری شخصی رو دیده که چشمهای آبی داشته و فرزند شبیه به اون شده. محمد حسن خان گفت اما چشمهاش قشنگه و امیدوارم که قدم نوزاد برای ما مبارک باشه، چون اون طفل نخستین فرزند محمد حسن خان و پسر بود. قابله انعامی شاهانه دریافت کرد و با شادی رفت. قبل از اینکه آفتاب طلوع کنه در تمام یورت‌های طایفه اشاقباش میدونستن که جیران پسری زاییده و میفهمیدن که اون روز جشنه. خب روشنایی آفتاب وحشت شب گذشته از ستاره دنباله‌دار رو در دلها از بین برده بود. بزرگان طایفه که از حیث بضاعت برتر از افراد عادی بودن خودشون رو مکلف میدونستن که به مناسبت تولد اولین فرزند محمد حسن خان با توجه به اینکه فرزند پسره برای رئیس طایفه چشم روشنی ببرن و افراد طایفه اشاقباش چشم روشنی رو به زبون خودشون گوشگتمک میخوندن. تقدیم اسب و گوسفند به مردی چون محمد حسن خان مناسب نبود، چون خودش دارای اسب و گوسفندای زیادی بود. همینطور بعضی از بزرگان قالیچه های زیبا بافت زنهای ترکمن رو برای چشم روشنی انتخاب کردن و بعضی دیگه تصمیم گرفتن که سکه‌های طلای نادری به محمد حسن خان تقدیم کنن و با تقدیم زر قدم نوزاد رو تبریک بگن. محمد حسن خان در اون روز به مناسبت تولد اولین پسرش ولیمه‌ای داد که تمام بزرگان طایفه اشاقباش در اون شرکت کردند و به رسم اون طایفه گوسفندان رو بریان کردند و به جای آب با شیر مادیان پذیرایی کردند و همین که میهمانی به پایان رسید هوا ابرآلود شد و میزان حرارت کم شد و افراد طایفه اشاقباش در شب 13 ربیع الثانی به مناسبت ابرآلود بودن هوا نتونستند ستاره دنباله‌دار رو ببینن. از نیمه شب همون شب بارانی تند شروع شد و تا بامداد و سپس تا غروب روز بعد ادامه داشت و رودخانه اترک و شاخه‌های اون رودخانه بر اثر باران طولانی و تند طغیان کردند و آب از بستر رودخانه‌ها وارد صحرا شد. اونجا در شب طلوع ستاره دنباله‌دار همه ازش میترسیدند به وقوع پیوست و افراد طایفه اشاقباش مجبور شدند که یورت‌ها رو رها کنند و به طرف ارتفاعات بروند تا اینکه از خطر غرق شدن معصوم بمونند. اللهوردی مرتبا ستاره دنباله‌دار رو ناسزا میگفت و اظهار میکرد من میدونستم که این ستاره برای ما بلا میفرسته،
محمد حسن خان برای همسرش که نیاز به استراحت داشت و همچنین برای پسر نوزادش خیلی مضطرب. برودت هوا هم نشون میداد که باز بارون میاد و مادر و فرزند در صحرا سرپناهی نداشتند. این بود که تصمیم گرفت جیران و فرزندش رو که هنوز اسم نداشتن، تا افراد طایفه اشاقباش اسم نوزاد رو روز سوم تعیین می‌کردن، به استراباد منتقل کنه. محمد حسن خان هر طور بود برای جیران و فرزندش وسیله‌ای مهیا کرد و اونها رو در اونجا داد و عده‌ای از سواران اشاقباش رو هم با جیران و پسرش فرستاد و به همسرش گفت که بعد از ورود به استراباد به خانه بنکداری به اسم سید مفید که سالهاست اون رو میشناسه و با اون طرف معامله است و محصولات حیوانی اون رو میخره، در اونجا سکونت کنه تا اینکه خبر اون به اون برسه. جیران و پسرش که بعدها به اسم محمد خواندنش، بعد از ورود به استراباد به خانه سید مفید رفتن و اون مرد همسر محمد حسن خان رو با کمال احترام پذیرفت و تلاش کرد که وسایل راحتی اون زن رو فراهم کنه و به همین مناسبت در بعضی از تواریخ نوشتن که آقا محمد خان پسر محمد حسن خان در شهر استراباد در خانه سید مفید بنکدار متولد شد. قبل از اینکه محمد حسن خان از همسرش جدا بشه به اون گفت که اسم پسرش رو محمد بگذاره، چون نزد خداوند هیچ نامی زیباتر از محمد نیست. و دیگه اینکه بعد از ورود به خونه سید مفید تا اونجا که ممکنه کمتر رفت آمد کنید. محمد حسن خان به همسرش گفت حاکم استراباد گرچه مردی بی‌غرضه، اما هرچی باشه حاکمی که از طرف نادرشاه گماشته شده. تو میدونی که نادرشاه با ما خوب نیست و اگر تو در استراباد با مردم رفت آمد کنی، حاکم نسبت به تو ذلیل میشه و تصور میکنه که تو از طرف من مأموری که زمینه توطئه‌ای رو فراهم کنی. اگر تو مثل زنهای استراباد بودی، مثل اونها یک چادر بر سر مینداختی، از سر تا نوک پای تو پوشیده بود، کسی نمیشناخت و چون نمیفهمید که زن من و خواهر محمد حسن قوانلو هستی، نسبت به تو بدگمان نمیشدن. جیران گفت من نمیتونم یه چادر رو سر خودم بندازم که از نوک سر تا نوک پای من رو بپوشونه. من از کودکی آزاد زندگی کردم، روی من همیشه گشاده بوده و تو خودت به من گفتی مقدس تر از کریم کعبه جایی در جهان وجود نداره. زنها در حال زیارت کعبه با اینکه در احرام هستند باید روی خودشون رو باز بگذارن، در صورتی که غیر از زنها 10,000 مرد مشغول زیارتن. با این وضع چگونه انتظار داری که من بعد از ورود به استراباد خودم رو مثل زنهای استرابادی کنم، از سر تا نوک پای خودم رو بپوشونم؟ از این گذشته من اگر چادری بر سر بندازم، علاوه بر این که نمیتونم جلوی پای خودم رو ببینم، احساس خفگی میکنم. محمد حسن خان گفت من نگفتم تو بعد از ورود به استراباد چادر بنداز و هیچ یک از زنهای طایفه ما چادر بر سر نمیکنن تا تو این کار رو بکنی و فقط گفتم بعد از اینکه در خانه سید مفید جا گرفتی کمتر رفت آمد کن تا اینکه بر سر زبانها نیفتی و حاکم استراباد تصور نکنه که تو برای کار مخصوصی در اون شهر سکونت داری. جیران اونقدر که از ستاره دنباله‌دار میترسید، از نادرشاه ترسی نداشت و شاید از این جهت که همیشه در بیابونها زندگی میکرد سواری و تیراندازی رو میدونست، از نادرشاه احساس ترس نمیکرد. قبل از اینکه باردار بشه و از سواری منعش کنن، سوار بر اسب میشد و با تفنگ کلبی در حال تاخت نشانه میزد، یعنی کاری میکرد که خیلی از مردان اشاقباش نمیتونستن انجام بدن. و تفنگ کلبی رو 2 نفر از استادان تفنگساز انگلیسی در ایران به اون هدیه کرده بودند. محمد حسن خان شوهر جیران هم خیلی از نادر نمی ترسید، بلکه در اون موقع نمیخواست بهانه دست نادر بده که به اون حمله بکنه، چون میدونست که تنهاست و پشتیبانی نداره. اگر دومی طایفه قاجاریه به اسم یوخاری باش به معنای تحت اللفظی یعنی بالاسری به اون کمک میکرد،
سر از اطاعت ناظر میزد و 5 الف نادری رو که هر سال باید به عنوان خراج پرداخت میکردن نمیداد. ولی طایفه یوخاریباش با محمد حسن خان و طایفه اشاقباش بد بودند و نمیخواستند که با اون علیه نادر هم دست بشن و اونها هم هر سال 5 الف نادری به نادرشاه پرداخت میکردن. این دو طایفه رو از این جهت اشاقباش پایین سری، یوخاریباش بالا سری میخوندن که در قدیم یکی از اونها در قسمت بالایی سواحل رود اترک سکونت داشتند و دیگری در سمت پایینی اون رودخونه، به طوری که گفتیم هر دو طایفه به دست رئیس خودش در هر سال 5 الف نادری خراج میپرداختند و الف اولین حرف الفبا نبود بلکه معنای 1000 را میداد و نادری عبارت بود از سکه طلای نادرشاه. در آخرین لحظه که جیران از شوهرش جدا میشد به اون گفت با این وضع که برای ما پیش اومده تو امسال خراج نادری رو از چه محل میپردازی؟ محمد حسن خان گفت اگه دست من به خود نادر برسه میتونم ازش بخوام به مناسبت سیل امسال از دریافت خراج صرف نظر کنه، ولی دستم بهش نمیرسه، یعنی اطرافیانش نمیگذارن که دست من به اون برسه. جیران پرسید آیا نامه تو هم به دستش نمیرسه؟ محمد حسن خان گفت هیچ نامه ای رو نمیگذارند که به دست پادشاه برسه مگر اینکه نفعی برای اونها در بر داشته باشه. جیران گفت من به این عقیده هستم که تو بعد از اینکه سر و سامانی به طایفه آواره اشاقباش دادی خودت نزد نادر بری و وضع طایفه رو به اطلاعش برسونی و چون مرد سرشناسی هستی اون تو رو میپذیره. محمد حسن خان گفت تمام کسایی که میرن نادرشاه رو ببینن مردان سرشناسی که هستن و هرگز یک مرد بی سر و پا جرئت نمیکنه نزد نادر بره، ولی اطرافیانش نمیگذارن که دست کسی به نادرشاه برسه و نمیگذارن که نامه های مردم رو ببینه. جیران پرسید برای چی نمیذارن دست کسی به نادرشاه برسه؟ محمد حسن خان گفت به 2 علت. اول اینکه کسایی که در اطراف نادرشاه هستن با حکام بزرگ و کوچیک مربوطه همدستن و نمیخوان کسی به نادرشاه نزدیک باشه و از حکام شکایت کنه و دوم اینکه نمیخوان موضوعی به اطلاع نادر برسه که در اون نفعی برای خود اونها محفوظ نباشه. ولی من نمیرم که به اونها سودی برسونم بلکه میرم بگم که امسال منو از خراج معاف کن و اطرافیان نادر نمیگذارند که من اون رو ببینم و اگر اصرار کنم ممکنه به من اتهامی ببندند. و خلاصه این که در قدیم بین طایفه ما و نادرشاه وقتی که هنوز طهماسب قلی خان بود جنگی در گرفت. پس بستن اتهامی به من برای اطرافیان نادرشاه سخت نیست. جیران گفت حالا که تو نمیتونی اون رو ببینی من میرم و میبینمش و از اون میخوام که از دریافت خراج امسال صرف نظر کنه. محمد حسن خان با تعجب گفت آیا تو میخوای پیش نادر بری؟ پس فرزندت رو چه میکنی؟ کی از اون نگهداری میکنه؟ جیران گفت فرزندم رو با خودم میبرم. محمد حسن خان گفت نادر در این ایام مثل ماه تو آسمونه، در یک نقطه قرار نداره، دائم از این مکان به مکان دیگه ای میره. جیران گفت من هم مثل ستاره ای که ماه رو دنبال میکنه اون رو دنبال میکنم تا بهش برسم. وقتی که بهش رسیدم میخوام که امسال از دریافت خراج معافم کنه. محمد حسن خان گفت اولا معلوم نیست اطرافیان نادر بگذارن تا با اون صحبت کنی، ثانیاً به فرض این که اطرافیان نادر جلوی تو رو نگیرن و راه بدن تا اینکه نادر رو ببینی، غیرت من قبول نمیکنه که زنم پیش مردی بره و ازش بخواد که امسال از دریافت خراج از من صرف نظر کنه ولی اون شخص نادر باشه. جیران پرسید پس چی کار میخوای بکنی؟ محمد حسن خان گفت هنوز نمیدونم چه کنم ولی امیدوارم بعد از این گشایشی بشه و منم بتونم خراج امسال رو پرداخت کنم. با این گفته زن و شوهر از هم جدا شدن. جیران به سوی استراباد رفت و محمد حسن خان برگشت تا اینکه در صحرا با سیل مبارزه کنه و ایلخی و گوسفند خودش رو و طایفه‌اش رو از نابودی نجات بده. خب دوستان رسیدیم به آخر برنامه. امیدوارم از این کتاب هم راضی بوده باشید.